دوستان عزیز، حالا در برنامه سوالگری ما یکی از بهترین هنرمندان شناخته هنرمندی جوان و مشترکه که با سرود ترانه‌های عاشقی خود به دل مخلصان خود جوش داده است. البته یک سرود دارد تو حالا در زندگی هم دیدی بخشش خوش آمدید. امید تنهایی بهترین هنرمند شناخته. امید جان همین نصب من و فکر من فقط برای چی؟ محکوم نصب شما در تمام انشاء کنم جمهوری جلستان نصب شما رو بودنی رسول بسیار مناسب شما اخلی کنه گشتن یک تا فربودی تنهایی یک تا گشت منوچیلی تنهایی که گشتن شما میدن که اویلدار شده اویلدار شده سال جای روی شما برای شما سال خوبرا بود یا که سال نابرا بود سال خوب بود سال بخون دیگر تنهایی رو ایست نمیکنه علامت باشه سوی نام مبارک امید تنهایی من هم یک بار عاشق شدم بسای یک بار فریب خوردم بسای نمیخواهد دل زارم باز شوه پوری غم بسای دیگر عاشق نمیمانم دیگر بهرت نمیخوانم بیمان تنها مانم تنها دیگر تو را نمیخوام دیگر این دلم نمیخواه تو را بگان نمیخوانه شکستی این دلم چند بار دیگر تو را نمیخواه یک روز عاشق‌ترین بودم برایت بهترین بودم نفهمیدی مرا افسوس همه آرزو